دکتر جو دیسپنزا میگوید تو نمیتوانی با همان ذهنیتی که واقعیت فعلی تو را ساخته واقعیتی جدید خلق کنی. این کاملترین ویدیویی است که فرمول خلق واقعیت دلخواهت رو کامل، کاربردی و در کوتاه‌ترین زمان ممکن به تو خواهد داد. فرض کن یه فرمول واقعی برای ساختن واقعیتی که میخوای وجود داشته باشه. یه مسیر مشخص و ثابت در چند قدم ساده. یه چرخه تکرار شونده که تو رو از خواستن به داشتن برسونه. فرقی نمیکنه باور کنی یا نه، چون همین حالا توی زندگی تو فعاله. فقط شاید بدون اینکه خبر داشته باشی از اون در جهت خلاف خواستهات استفاده میکنی. این اپیزود با دقت و جزئیات کامل بر اساس آموزه‌های دکتر جو دیسپنزا تهیه شده، جایی که چرخه آفرینش با قوانین جهانی مثل قانون جذب، قانون آینه و قانون علت و معلول گره خورده و توی این چرخه 4 عنصر کلیدی وجود داره که کم کم برای تو باز میشن. اینجا یاد میگیری که چرا تکنیک ها برای بعضی ها جواب میدن ولی برای بعضی ها نه. ما قدم به قدم وارد فرایند آفرینش میشیم و تو یاد میگیری که چطور باور رو از ذهن به بدن ببری تا واقعیت بیرون رو مجبور به هماهنگی با خودت کنی. یاد میگیری که چطور با ذهن و بدنت همزمان کار کنی، چطور احساساتتو وارد بازی کنی و چطور هر چیزی رو که میخوای به یک سیگنال واقعی در جهان تبدیل کنی. اگر واقعا میخوای بدونی که مانیفست کردن دقیقاً چطور کار میکنه و چرا برای بعضی ها معجزه میشه در حالی که برای بعضی دیگه در حد یک بازی ذهنی میمونه، پس بیا تا شروع کنیم. تجلی نه تصادفه و نه وابسته به شانس. تجلی حاصل یک چرخه درونی در 4 گام هست: ایمان، تصویر ذهنی، عمل و تجربه. ذهن ما فقط برای فکر کردن ساخته نشده. ذهن ابزاریه برای خلق واقعیت. شاید این جمله در نگاه اول شبیه یه شعار انگیزشی به نظر برسه. اما وقتی به یافته‌های عصب شناسی، فیزیک کوانتوم و علم ادراک نگاه می‌کنیم، می‌بینیم که علم امروز هم داره همون حرفی رو تایید می‌کنه که عرفا قرن‌ها پیش گفته بودن. تو همون چیزی رو تجربه می‌کنی که مغزت برای دیدنش آموزش دیده. اما سوال اینه: مغز چطور آموزش می‌بینه و چطور میتونه از گذشته آینده‌ای تازه بسازه؟ مغز تو مثل یه سیستم یادگیری دائم کار میکنه. هر فکری که بارها تکرار میکنی به مرور تبدیل به یک الگوی عصبی پایدار میشه و هر بار که همون فکر رو تکرار میکنی بدن هم واکنش شیمیایی خاصی رو نشون میده. یعنی اینکه مغز فکر میکنه و بدن باور میکنه. حالا وقتی تو هر روز با فکر کمبود، ترس یا نگرانی از خواب بیدار میشی، در واقع داری با همون مغز دیروزی، همون زندگی دیروزی رو دوباره خلق میکنی. دکتر جو دیسپنزا میگه وقتی گذشته پایه فکر امروزت باشه، آینده تو فقط تکرار دیروزه. و تا وقتی از نظر احساسی درگیر برنامه‌های قدیمی ذهنی هستی، واقعیت تغییر نمی‌کنه. فقط اسمها و موقعیت‌ها فرق می‌کنن. حالا چطور این چرخه رو بشکنیم؟ فقط یه راه هست و اون ورود آگاهانه به لحظه حال. با یک هدف جدید
با یک احساس تازه و تصویر ذهنی جدید. و اینجاست که ما به چیزی میرسیم به اسم چرخه آفرینش. با یه الگوریتم ساده ولی فوق‌العاده قدرتمند که واقعیت تو رو لحظه به لحظه شکل میده. تجلی نه تصادفه و نه وابسته به شانس. تجلی حاصل یک چرخه درونی در 4 گام هست: ایمان، تصویر ذهنی، عمل و تجربه. ولی بیا با یه مثال واقعی این چرخه رو بفهمیم. ناهید به دنبال یک شغل جدیده، شغلی که هم پردرآمد باشه و هم براش معنادار، هم شادی بخش باشه و هم در رشدش کمک کنه. اون آرزو داره که در یک مرکز درمانی کار کنه، جایی که اونطور که دوست داره کمک کنه. حالا اون مدتها با این باور زندگی کرده بود که داشتن یه شغل رویایی فقط برای آدمای خاصه، نه من. اما بعد از مدتی کار و مدیتیشن و گفتگو با خود کم کم این باور تازه در اون شکل میگیره که من حق دارم از کارم لذت ببرم. حتما شغلی وجود داره که با من هماهنگ باشه. و این باور تازه با اینکه هنوز خیلی هم در اون قدرت نگرفته بود، ولی شروع کرد به تغییر زاویه ناهید به خودش و به دنیا. ناهید شروع میکنه به تجسم شغل جدیدش. برای این کار دقیقاً فکر میکنه و ترسیم میکنه که چه شغلی میخواد. بعد با همون دقت و زنده شروع به تصور و احساس میکنه. اون خودش رو در یک فضای روشن و آروم تصور میکنه که در حال کمک به بیماران و افرادی که احتیاج به کمک دارن. همکارانی رو تصور میکنه که با احترام و علاقه باهاش رفتار میکنن و حس عمیق رضایتی رو در درون خودش شکل میده. اون هر صبح فقط 3 دقیقه وقت میذاره، ولی در این 3 دقیقه با همه وجودش در تصویر درونی خودش غرق میشه. در گام 3 ناهید دست به کار میشه. اون فقط برای همون موقعیتی که بهش علاقه داره درخواست میفرسته. حالا اگر 1 سال پیش میخواست برای این شغل درخواستی بفرسته، به احتمال زیاد با خودش میگفت نه، امکان نداره این شغل رو به من بدن. اما امروز فکر میکنه چرا که نه؟ و به جای اینکه 50 درخواست بدون هدف برای کار بفرسته، فقط 1 درخواست مینویسه. علاوه بر این، از یکی از آشنایانش که در یک شغل مشابه هست سوال میکنه که آیا فردی رو میشناسی که به دنبال کسی مثل من باشه؟ این کار خیلی بزرگ نبود، ولی با باور جدیدش هماهنگ بود. حالا به مرحله بعد، یعنی تجربه میرسیم. 2 روز بعد ناهید پاسخی دریافت میکنه که اگرچه هنوز شغل رویاییش نیست، ولی گفتگویی صورت میگیره و همون موقع آشناش هم پیامی میفرسته که به زودی در محل کارمون یک موقعیت آزاد میشه و من قصد دارم تو رو معرفی کنم. و ناهید برای اولین بار بعد از مدتها حس میکنه که داره به اون جایی میره که میخواست. با خودش میگه من دارم دیده میشم، من میتونم شغل مورد علاقم رو داشته باشم. اگرچه هنوز به شغل مورد علاقش نرسیده، ولی حالا یک تجربه تازه رو حس میکنه. با خودش فکر میکنه پس واقعا تونستم حرکتی ایجاد کنم و باورش تقویت میشه. بیشتر ما فکر میکنیم باور فقط یه جمله است. مثلا بگی من موفق میشم یا من لایق ثروتم. اما اگه اینطوره، پس چرا این جمله ها همیشه واقعیت بیرون ما را عوض نمی کنن؟ چون باور فقط یه فکر نیست. باور یه تجربه درونیه که بدن هم قبولش کرده. دکتر دیسپنزا میگه باور یعنی پذیرفتن یک فکر اونقدر زیاد که بدن شروع کنه به واکنش نشون دادن. انگار اون فکر واقعیت قطعی جهانه. یعنی مغز فکر میکنه اما بدن باور میکنه.
وقتی یه فکر بارها تکرار میشه و همراه با احساس قوی بیاد، مثل ترس، شوق، شکرگزاری یا حتی شرم، بدن اون فکر رو ذخیره میکنه. مثل یه فایل مهم با برچسب واقعی که بدن فراموشش نمیکنه. و اینجاست که موضوع جدی میشه. تو ممکنه با صدات بگی من اعتماد به نفس دارم، ولی حالت بدن، نفسهات، چشمهات شاید بگن نه، من هنوز مطمئن نیستم. و جهان به اون چیزی واکنش نشون میده که بدنت میفرسته، نه فقط کلماتی که به زبون آوردی. پس فقط گفتن جمله‌های قشنگ کافی نیست. باید اون جمله تبدیل بشه به یه تجربه واقعی درون تو. یعنی چی؟ یعنی تجسم، احساس، توجه کامل و تکرار. نه اینکه فقط پول رو تصور کنی، بلکه حس آزادی، امنیت و آرامش داشتنش رو همین حالا تو بدنت فعال کنی. بدنت باید یاد بگیره حس داشتن رو تجربه کنه تا جهان بتونه اون رو در بیرون هم نشون بده. حالا با یه تمرین کوتاه کاربردی شروع کنیم. چشماتو ببند. یه نفس عمیق بکش و تصور کن که همین حالا یه پیام بانکی روی گوشیت میاد. دقیق نگاش کن. اعداد رو ببین. صفرها رو. اسم بانک رو نگاه کن. از ساعتی رو که پیام رسیده چک کن. حالا چه احساسی داری؟ بدنت چطور واکنش نشون میده؟ شاید لبخند میزنی، حس شوق داری یا حتی اشک شادی. حالا اگه این احساس رو بارها تکرار کنی، بدنت میفهمه که اون واقعیته و شاید هم مربوط به همین حالاست، نه آینده دور. و اون لحظه وقتی که ذهن و بدنت با هم هماهنگ میشن، تو فرکانس جدیدی رو منتشر میکنی. فرکانسی که زندگی بهش پاسخ میده. پس باور یعنی فکر به اضافه احساس به اضافه تکرار. باور یعنی پیامی که هم مغز قبول کرده هم بدن حفظش کرده و وقتی که این باور در درون تو ساخته شد، واقعیت بیرونی فقط یک آینه میشه برای تجلی باور تو. حالا هر بار که برگردی به این تمرین، اگر فقط به جای فکر یا تکرار چند جمله وارد مرحله تجربه کردن بشی، بدن و مغزت رو بازنویسی میکنی. و اینجاست که تو دیگه فقط آرزومند نیستی، چون با خواستت هم فرکانس شدی و جهان در این جور مواقع راهی نداره به جز پاسخ دادن. مانیفست یعنی چه؟ و چطور واقعاً کار میکنه؟ تو نمیتونی آینده‌ای تازه خلق کنی وقتی هنوز داری مثل گذشته فکر میکنی و همون احساسات قدیمی رو تجربه میکنی. این یکی از ستونهای تفکر جو دیسپنزاست. اگر بخوای بفهمی مانیفست واقعاً چطور کار میکنه، باید اول این جمله رو درک کنی. ذهن ما طوری برنامه ریزی شده که از روی گذشته قضاوت میکنه. ما به چیزی فکر میکنیم چون قبلا اون رو تجربه کردیم و همون فکر احساسات قدیمی رو دوباره در ما فعال میکنه. ترس، شک، احساس ناکافی بودن. و بدنمون هم با ترشح همون مواد شیمیایی همیشگی تایید میکنه که بله، وضعیت همونه که بود. و حالا تو وارد یک چرخه شدی. یعنی وقتی یه فکر آشنا از واقعیتی که در گذشته رخ داده دوباره توی ذهنت شکل میگیره، به دنبال خودش یک احساس آشنا میاره
و این احساس توسط ناخودآگاه تو تایید میشه و این روی همون باور قدیمی یه برچسب تایید دوباره میزنه و نتیجه تکرار همون واقعیت قبلیه، فقط با ظاهری متفاوت. در واقع تا این چرخه شکسته نشه هیچ واقعیت تازه‌ای وارد زندگی نمیشه. مانیفست کردن دقیقاً از همین نقطه شروع میشه. یعنی قطع رابطه با آنچه بودی و اتصال به آنچه میخوای بشی. اما این فقط یک قطع رابطه ذهنی نیست. تو باید از نظر احساسی هم از گذشته جدا بشی. یعنی دیگه اجازه ندی خاطرات، شکست‌ها، نگرانی‌ها یا باورهای محدود انرژی امروزت رو تعیین کنن. دیسپنزا میگه فکر زبان مغزه و احساس زبان بدن ما. حالا وقتی این دو با هم هماهنگ بشن، تو یک سیگنال کامل به میدان کوانتومی میفرستی. یعنی اگه فقط در افکارت آرزو کنی که ثروتمند بشی، ولی درونت پر از تردید یا کمبود باشه، اون فکر به جایی نمیرسه. چون بدنت داره یک فرکانس متفاوت رو منتشر میکنه. و این همون اشتباهی که خیلیا میکنن. اونا فکر میکنن اما احساسشون نمیکنن. یا اینکه احساساتی دارن که ناهماهنگ با اون چیزیه که میخوان. مانیفست یعنی اینکه این دو رو هماهنگ کنی، فکر کنی که چیزی رو داری و همزمان داشتنش رو احساس کنی. و اینجاست که مغز اشتباه میکنه و تصویر درونی رو واقعیت تو تصور میکنه. و وقتی تو روزها، حتی دقایقی از روز رو، اون حس رو با وضوح بالا تجربه کنی، بدنت هم شروع به پاسخ میکنه. ضربان قلبت تغییر میکنه، ریتم تنفست آروم میشه و اینطور بدن وارد وضعیت دریافت میشه. وضعیتی که دیگه در حالت خلاقیته، نه بقا. حالا به این جمله دقت کن. اگر بتونی به طور کامل احساس داشتن چیزی رو تجربه کنی، قبل از اینکه هنوز این اتفاق افتاده باشه، بدنت باور میکنه، ذهنت باور میکنه، ارتعاشاتت رو تغییر میکنه و جهان شروع به پاسخ میکنه. و اینجا همون لحظه‌ای هست که آفرینش اتفاق میفته. نکته مهم دقیقاً همینجاست. جهان نمیفهمه که تو فقط داری تمرین میکنی. اگر اون تجربه احساسی واقعی باشه، بدن تو فکر میکنه واقعیه. مغزت هم همینطور. و انرژی که به بیرون میفرستی دقیقاً مثل وقتیه که اون اتفاق افتاده. و چون میدان کوانتومی به انرژی واکنش نشون میده و نه به زبان و گفته ها، جهان نمیتونه تشخیص بده این پولی که تو حسش کردی واقعاً توی حسابه یا هنوز نیست. اون فقط هماهنگی رو درک میکنه. حالا بیا یه لحظه رو تصور کن که با چشمهای بسته با همه وجودت لحظه ای رو احساس میکنی که یه خبر مالی خیلی خوب به دستت رسیده. عدد رو روشن و واضح میبینی. نفست، دستات، احساست و حالت چهرت همه با این لحظه یکی هستند. در چنین موقعی تو فقط تمرین نمی کنی، تو داری واقعیت جدیدی رو در خودت می سازی و این واقعیت درونی دیر یا زود بیرون رو هم تحت تاثیر قرار میده. پس مانیفست یعنی قطع ارتباط با گذشته، خلق احساس آینده در همین لحظه، یعنی زمان حال، هماهنگی فکر با بدن و احساس و تکرار این هماهنگی تا زمانی که به سیگنالی غالب در تو تبدیل بشه. جو دیسپنزا اعتقاد داره که وقتی به این نقطه برسی دیگه لازم نیست به دنبال فرصت بگردی، چون حالا تو در مدار اون فرصت قرار داری و چیزهایی که قبلا دنبالشون بودی الان خودشون به دنبالت میان.
مانیفست کردن یعنی این که به کسی تبدیل بشی که نتیجه رو تجربه کرده پیش از اون که در واقع اتفاق افتاده باشه. و حالا که این رو فهمیدی، وقتشه بریم سراغ یه سوال مهم. پس چرا گاهی با همه اینها باز هم جواب نمیگیریم؟ فرمول جادویی همیشه کار میکنه، اما در هر دو جهت. اگه در درونت این باور باشه که من موفق نمیشم، همین باور میشه ریشه واقعیتت و تو چرخه آفرینش رو اشتباه به کار میگیری. حالا بیاییم دوباره ناهید رو تصور کنیم، ولی این بار به جای اینکه به شایستگی خودش ایمان داشته باشه، باورش اینه که من به اندازه کافی خوب نیستم. توی ذهنش ناخودآگاه تصور میکنه که توی مصاحبه رد میشه، یا اینکه نمیتونه از پس کار بر بیاد و شاید دیگران مسخرش کنن. این تصاویر ممکنه مبهم باشن، اما تأثیرشون کم نیست. و حالا اگه ناهید هیچ کاری نکنه، یا اگه بکنه با تردید و ناامیدی باشه، نتیجه این چرخه چی میشه؟ یا درخواستش رد میشه، یا اصلاً هیچ جوابی دریافت نمیکنه و در نهایت اون جمله همیشگی دوباره توی ذهنش میاد: میدونستم. یا شاید بگه مثل همیشه اینم شانس منه. و همین کلمات دوباره باور اولیش رو تایید میکنن و این چرخه باز هم تکرار میشه. این همون چیزیه که بهش میگیم تجلی وارونه. یعنی چی؟ یعنی تو همون فرمول خلق رو استفاده میکنی، اما این بار بر علیه خودت. خب تا اینجا متوجه شدی که فرمول جادویی چطور عمل میکنه و چقدر آسون ممکنه جهتش رو عوض کنه. اما اینجا یه پرسش پیش میاد: من چطور میتونم آگاهانه از این قدرت استفاده کنم؟ چطور میتونم همین امروز چرخه آفرینشم رو به سمت درست هدایت کنم؟ ما همین الان 3 گام کامل و روشن رو به تو میدیم تا فرایند تجلی رو به سطحی تازه ببری. در گام اول چرخه فعلی خودت رو شناسایی کن. قبل از اینکه بخوای چیزی رو مانیفست کنی، اول یه نگاه بنداز به درونت. ببین تا حالا چیها رو ساختی؟ از خودت بپرس واقعیت الان من تو این بخش از زندگی چیه؟ پشت این واقعیت چه باوری قایم شده؟ برای اینکه موضوع واضح تر بشه یه مثال بزنیم. فرض کن دنبال یه رابطه عاطفی خوب هستی، ولی هر بار آدم‌هایی سر راهت میان که سردن، دورن یا خیلی در دسترس نیستن. تو این حالت ممکنه یه باور پنهون ته دلت باشه که میگه نزدیکی عاطفی خطرناکه. یا مثلا میخوای وضعیت مالیت بهتر شه، اما همیشه یه جور تنگی و فشار هست. شاید یه باوری ته ذهنته که میگه پول داشتن یعنی احساس گناه. پس چی باید کار کنی؟ باید ببینی که تا امروز چی رو باور کردی؟ چه احساسی رو هر روز با خودت حمل کردی و چه رفتاری رو تکرار کردی؟ چون فقط اون چیزیه که میتونی تغییرش بدی که اول بهش آگاه شده باشی. گام دوم، یک باور جدید انتخاب کن و اون رو تغذیه کن. لازم نیست با باورای قدیمیت بجنگی. فقط کافیه یه باور جدید رو انتخاب کنی. مثلا به جای اینکه دائم با خودت بگی من به اندازه کافی خوب نیستم، بگو من دارم بهتر میشم و کم کم دارم به نسخه واقعی و بهترم میرسم. یا اگه همیشه حس تنهایی داری، به جای گفتن چرا من تنهام، بگو من با هر روزی که میگذره دارم بیشتر جذب کسی میشم که با انرژی من هماهنگه. حالا یه لحظه وایسا، این جمله جدیدی که گفتی
چقدر بهش باور داری؟ یکم حسش کن. آیا حس می‌کنی از روی ترس نیست؟ آیا حس می‌کنی یه جور دعوت به رشد و حرکت تو به جلوه؟ اگه جوابت مثبته، پس اون جمله رو تکرار کن، ولی نه خشک و بی احساس. سعی کن با حس، با حضور، با تمام وجودت تکرار کنی. و بعد بذار یه تصویر واضح، روشن از مفهوم اون جمله توی ذهنت شکل بگیره. یه تصویر واقعی، یه چیزی که بتونی باهاش زندگی کنی. گام سوم، یک قدم کوچک ولی واقعی بردار. حالا وقتشه یه کار عملی انجام بدی. یه کاری که با باوری که تازه ساختی هماهنگ باشه. لازم نیست کار بزرگ یا عجیبی باشه. فقط یه قدم ساده، واقعی و قابل انجام. مثلا اگه باورت اینه که من آماده‌ام که وارد اجتماع بشم، شاید میخوای یه ویدیو از خودت ضبط کنی. حتی اگه فقط خودت ببینیش. یا شاید برای اولین بار با یه نفر واقعا و از ته دل صحبت کنی در مورد هر چیزی که واقعا برات مهمه. قدرت توی حرف نیست، قدرت توی عمله. و همین حرکت کوچیک یه تجربه تازه برات میسازه. میدونی بعدش چی میشه؟ باور جدیدت یه تایید از زندگی میگیره و چرخه آفرینش این بار با یه انرژی مثبت شروع میکنه به حرکت. و همینه که تجلی رو میسازه. نه زور یا کمالگرایی. یه جریان زنده و آگاهانه از درون به بیرون. پس از همین امروز با هر چیزی که همین الان هستی شروع کن. فرمول تجلی همیشه کار میکنه. چون بر پایه قوانین جهان هستی بنا شده. 4 بخش چرخه آفرینش هر کدوم با یکی از این قوانین هماهنگن و هرچی آگاهانه تر با این قوانین کار کنی، تجربهات هم قوی تر و واقعی تر میشن. 1. ایمان. قانون آفرینش. همه چیز از ایمان شروع میشه. از باوری که در درونت داری. از همون نقطه‌ای که میگی آره این برام شدنیه و همون لحظه آفرینش شروع میشه. هر چیزی که تو دنیای بیرون خلق میشه اول باید تو ذهنت پذیرفته شده باشه. تو اگه واقعاً باور داشته باشی که میتونی، بدنت هم باهات هماهنگ میشه. اما اگه باور کنی که نمیتونی، دقیقاً همون اتفاق میافته. باور یه پالس کوانتومیه. تو همین حالا هم در حال خلق کردنی. فقط سوالینه، آگاهانه یا ناآگاهانه. 2. تصویر ذهنی. قانون جذب. وقتی باورت روشن باشه، شروع می‌کنی به تصویر سازی. تصاویر ذهنی مثل آهنربا عمل می‌کنن. اگه بارها تجسم کنی که توی شغل دلخواهت هستی، احساسش رو کامل حس کنی، آرامش، شادی، امنیت، فرکانس انرژی تو تغییر میکنه و جهان همون موج رو دریافت میکنه. قانون جذب اینو میگه، همسان رو جذب میکنه. پس باید با اون چیزی که میخوای هماهنگ بشی. 3. عمل. قانون علت و معلول. عمل انرژی درون تو رو وارد جهان میکنه. وقتی یه کار هماهنگ با باورت انجام بدی، مثلا یه پیام بفرستی یا یه قدم برداری، جهان میفهمه که تو آماده ای و قانون علت و معلول وارد بازی میشه. هر علتی یه نتیجه میسازه. حتی یه حرکت کوچیک وقتی از باور واقعی بیاد، موجش میره تو همه لایه‌های هستی. 4. تجربه. قانون
انعکاس. در نهایت جهان بهت پاسخ میده، اما نه به حرفات، به ارتعاش درونت، دقیقاً همونطوری که هستی. اگه درونت باز و رها باشه، زندگی هم تجربه های باز و روشن بهت میده. اما اگه درونت پر از ترس و شک باشه، نتیجه تغییر میکنه. قانون آینه اینو میگه: اونطور که درونته، بیرونت هم همونه. این 4 قانون همیشه کار میکنن. مهم نیست بهشون باور داری یا نه. اما وقتی آگاهانه باشون زندگی میکنی، میتونی دنیایی رو خلق کنی که با روحت هم راستا باشه. حالا تو فرمول جادویی رو میشناسی و میدونی که این فرمول بر پایه قوانین جهان هستی بنا شده. تو ناتوان نیستی، دیر هم نرسیدی. تو دقیقاً همین حالا در نقطه ایستادی که میتونی یک چرخه نو رو آغاز کنی. پس حالا یه لحظه با خودت فکر کن، بزرگترین خواستت در این لحظه چیه؟ همون چیزی که با همه قلبت دنبالش میگردی. و حالا یه سوال مهمتر، آیا واقعاً حاضری فقط بهش فکر نکنی؟ حاضری با همه سلولهات احساسش کنی؟ حاضری همین الان با احساساتت باورش کنی و تجربهش کنی؟ داستان مانیفست همینجاست. همه چیز از یه باور شروع میشه. بعد از اون باور تبدیل میشه به یک تصویر در ذهن تو. بعد یه قدم واقعی در مسیر باورت برمیداری و اون وقت تجربه واقعی میاد سراغت و بار بعد هم همه چی از نو. پس یادت باشه تو آفریننده ای، دقیقاً در همین لحظه و همین حالا.